فرار کن. دوباره برگرد پاکستان. تو چی داری میگی؟ من کاملا درست میگم. من چطور میتونم برم آخه؟ امروز پولمونو میدن. به شوهرت هیچی نگو. فردا پاسپورتتو بیار. من همه کاراتو درست میکنم. نه، نمیتونم خونم و ول کنم و برم. کدوم خونه؟ خونه ای که باهات مثل حیوونا رفتار میکنن؟ شوهرت تو رو کتک میزنه و هیچکی اصلا مانعش نمیشه. بعد تو نمیخوای اون خونه رو ول کنی و بری؟ انقدر احمق نباش مریم. تو دختر تحصیل کرده ای هستی. نسبت به ظلمی که بهت میشه واکنش نشون بده.